افتاده بود همین یه آقایی که توی سایت برام مشیریه که گفته بود که حالا من کوتاه اینو بگم، جواب ما گفته بودیم آقا تو چرا از یهودی‌ها پول میگیری و آریایی رو میزنی و اون رو به هیتلر و جنازه ها رو نشون میدی و اینا، میخوای جنگ روانی بکنیم؟ جواب داده بود که اینها شعبان بی‌مخان که این گونه حرف میزنن، چون بهش اون چیزی که شایستش بوده گفته بودیم، ما که فوش نمیدیم، ما اون چیزی که شایستش میگیم تو از چیز اجنبی میخوری، از پس اجنبی میخوری، از پس مانده اجنبی میخوری، چیز بدی بهت نگفتیم، چیزی که شایسته به گفته بودیم بهش. گفتو اینها چیزن شعبان بی‌مخان، چون لاتای یهودی‌ها پشتش بودن و ریختن تو خیابون از پولهایی که از طریق برادران رشیدی پخش کرده دادن به اصطلاح به جنده های شهرنو و البته بکش هاشون که یکیش بزرگترینش همین آقای شعبان بی‌مخ بود از صاحبان و بقیه یهودیانی که صاحب شهرنو بودن. باز گفتن یهودیان بگو مردمش رو نمیگیم، رهبران توسعه‌گرش. ما همیشه باید بگیم دیگه چیکار کنیم. از دوستان گرامی خود دوستانمون چون میگن نه اگر اجنبی و دشمن بگه به روی خودت، ولی چون دوستانم اینو میگن ما هم گفتیم باشه چشم، باشون پیمان بستیم که میگیم. خب این که گفتم ببین who's talking, look who's talking، کی سخن داره میگه. این شعبان بی‌مخ از یهودیان پول گرفت و استقلال و بزرگی ایرانیان رو که میرفت دوباره ما به دست بیاریم و غرور ایرانی رو که با آزادی اون شور و شوقی که آزادی اون زمان ملک شدن نفت و بقیه بیرون انداختن اون پیر کفتار کثیف انگلیس بعد از 200 اندی سال حکومتی که بر ما کردن اون موقع ببین کی آزادی ما رو گرفت. دکتر زند من خیلی کوتاه میگم، این برنامه‌هاش این روزها مدتیه که از بهائی‌ها رو داره علم میکنن برای ما، همونایی که زمان شاه ایران خورده بودن، همونایی که گفتیم رهبر سرتش ما قره‌باقی بهایی بود که نوکر مثلا مأمور جاسوس اسرائیل بود و رهبر لشکر ما بود. شاهش هم که با کوتا گذاشتن سر کار اسرائیلی‌ها، یعنی کی؟ یعنی آمریکا بانک CIA، یعنی کی؟ یعنی موساد اسرائیل، یعنی چون تو منطقه برنامه‌های اونا به دستور اونا اجرا میشه، اونا دستور میدن با آمریکا که در منطقه آغاز بیفته و ساواکش هم که خب با پول ما بدبخته و با باز درتی ورک CIA که آمریکا باز درتی ورک اسرائیل انجام داد، ساواک رو پایه‌گذاری کرد و از 2 سال دادش مستقیما به دست موساد. یعنی ما از ارتشمون از سازمان امنیتمون از سرمایه‌دارای بزرگمون مثل ثابت کثافت‌ها، ثابت پاسال‌ها که تمام ایران خورده بودن، اینا همه صاحب ایران بودند و بازار خانواده ایران رو میچاپیدن، پول صاف میرفت تو انگلیس. خب ما از اونجا داشتیم میگفتیم که آقا اینها توطئه کردند و اینها چه کردند و اینها دوباره الان دارن آخونده هم همینا هستن، همین پشتشون اسرائیله. ما که میدونیم تاریخش هم ثابت کرد. گفت آقا اینا دوباره میخوان این نوعه بیارن، بازاز این رهبرای بهایی و یهودی و ضد بشرا و سید و هر چه ضد ایرانی هست میخوان دوباره بر ایران غالب بکنن تو این بلبشو. این آقا رو مأمور کردن که آقای مشیر که بیا پولی که میگرفته بهایی‌ها و یهودی‌ها رو علم بکنه برای ما و بگه شما آشغالید، آریایی یعنی هیتلر، یعنی کثیف، یعنی جنایتکار و بقیه یعنی سرور و بزرگ، یهودی و بهایی و هر چی که هست. حالا فعلا با اسلام نمیتونه بگه. یکی از مثالش هم این بود که یه سیاه‌پوستی توی مسابقه المپیکی از آلمانی به اصطلاح ژرمن برده بوده. در نتیجه ثابت شد که آمریکایی سیاه‌پوست ژنش برتر از آلمانی سفیدپوسته. گفتیم خاک بر سر بی‌شرف تو، آدم آشغال به ضد ایرانی هستی و چون از خودت تبار عرب یا جای دیگری میدانی و اجنبی میدونی این گونه عقده داری. به ما چه که یه سیاه‌پوست آمریکایی در زمان جنگ دوم جهانی از یه سفیدپوست آلمانی در مسابقه 2 میدانی برده. از نژاد پرست تویی که طرفدار اون نژاد سیاهه هستی. ما راجع به نژاد صحبت نکردیم،
ما راجع به فرهنگ پاکی و راستی و بزرگی و فراپویش صحبت کردیم که بهش میگن آریا، یعنی آزادگی. یعنی چطور موقعی که این گونه میکنی نشون میده که تو ملعون و نجات پرست و ضد ایرانی. باید بدونیم که چندین بار گفتیم آریا به معنای enlightened one، یعنی روشن روانان، روشن ضمیران، آگاهان، آزادگان و جنی مهربانان. هر کسی میتونه با روش و فرهنگ آزادگی و راستی یک آریایی اطلاق بشه، از فرهنگ جنایت و نمیدونم ابراهیمی و آدمخوری و اینها بیرون بیاد به فرهنگ میشه آریایی. هیچ ربطی به جنایت نژاد هم همون گونه که شما گفتین 4 نوع داریم: سفید، سیاه، سرخ، زرد. که همشون هم فرقی نداره. خب فرق در فرهنگی. خب ما این جوابی که بین دادیم، این جوابش به ما این بود این آقای چیزی که اینا مثل اینا چیزن، اینا شبان بیمخن. گفتم ببین کی داره حرف میزنه. شبان بیمخ مگه از یهودی‌ها پول نگرفت و ایران فروخت؟ تو هم امروز از اینا پول گرفتی که میادی آشغالا رو میگی. تو خود به خود که این حرفا رو نمیزدی تا چند هفته پیش یا چند ماه پیش. قبلا میگفتی آقا ما جنگمون با آخونده است، با اسلام نیست. کم یه خورده آدمتر شدی، انسان نه آدم، یعنی آدم هوای توراتی شدی. گفتی که عربا هم بدن، یعنی چون یعنی چیزا هم بدن، اسلام هم بدن. حالا اینقدر رشد کردی، شعور در این حده و نوکری فرهنگ یونان، جنایت یونان و دموکراسی آدمخوری نو یونان و امروز بر جان آشف، ما اینا رو گفتیم و اومدی جواب دادی. پس تو هستی شعبان بیمخ که پول از اجنبی میگیری و آریایی و انسانی و آزادگی رو میزنی. یه کورشی هم توی همون اسم خوش معلوم یا یهودی یا بهایی یا چیزی، چی بهش میگن، سیده، اسم خوش گذاشته. گفته هر کی این روزا بگه آریایی مسخره است. گفتم مرد کثیف بدبخت، تو مسخره ای که از قوم و تبار جنایتکار و بیشرف و ضد ایرانی و جنایتکاری به اسم خود کوروش گذاشتی. اسم مستعار بود که اینجوری جواب دادم. هر کی بگه آریایی مسخره است مگر نه چیز دیگری. هدف اینه که نکنه که بچه‌های ایران با غرور انسانی و ایرانی و بزرگی و پاکی و راستیشون ایمان پیدا کنن، بر علیه روسپیان عرب صفت و سامی صفت و ابراهیمی صفت و جنایت صفت بلند شد. ترس اینها چون ببینید از هندو میگن، مثلا میگن از روی ایران میپرن. موقع اسرائیلی‌ها تمام تاریخ نوشتن، تمام کثافاتی که نوشتن، اینها میبینید که چین آورده بر علیه فرهنگ آریایی آزادگیه. هیچ ربطی نداره که آقا کی کشتی چه کار کرد. نکنه که انسان ها آزاده بشن، شکم زشت از بخوره که باید 4 تا چلو کباب به این مشیری گفتم تو این گونه خود فروختی. جوابش فقط این بودی که اینها شبان بیمخن. خب نشون میده که خب اگه یه ذره شعور داشتی وارد حداقل یک گفتمان میشدی، یه دفاعی از خود میکردی. ایشون نه تنها یک تاریخ گویی هستن که هیچ جانی و خردی از تاریخ ما، تاریخ راستین ما ندارن و این فلاسفه و تاریخ‌های یونانی که سرمنشأشون هرودوت دروغگو بوده رو بر سر ایرانیان و دشت تازیان، یعنی همون عبری، عربی، آشوری، بابلی و سومر شروع شد. یونان همون فرهنگه، دموکراسی ارسطو رو هم بخونین. از 3000 سال پیش حمله کردن، یونان هم اشغال کردن با این ضد فرهنگشون. دموکراسی دموس ها 2-3% بیشتر مردم نیستن، صاحبان برده. بخون مرده که کوتاه نظره یعنی بندهش میگفت بندهوش، یعنی بود بندهوش. هیچ جان و خردی و هیچ دانش درستی از همین فردوسی که میخونه نداره. آخه این دیگه برای فردوسی رو داستان و افسانه و حماسه میخونه و این توطئه بزرگی که باز اجنبی ها و همین خاخام بنویس ها بر ما حاکم کردن، سعی کردن فردوسی رو خراب بکنن، برای اینکه اون مجبور شد تاریخ چندین هزار ساله ما رو که همین اجنبی ها مرتب به ما حمله کردن و نابود کردن به صورت فشرده و اسطوره‌ای در اختیار ما بذارن. تاریخ واقعی هست. تاریخ واقعی شما ببینید از پالین سنگی و دیرین سنگی و نوسنگی به ذوب فلزات و به از پیدایش شروع میکنه میرسه به همه این مراحلی که
تازه غرب کدام کد ادعا میکنه که اینا رو در آرکیولوژیش کشف کرده و تاریخ و کوانتوم مکانیک امروز که تاریخ انرژی رو داره بررسی میکنه، اینا رو ببینید از اول فردوسی بخونید اونجا تا آرکیولوژی تا آنتروپولوژی یه جای اشتباه داره به خاطر این کثافتایی که همون خاخاما نوشته بودن. مثلا در مورد اسکندر همش درسته تا موقعی به اسکندر میرسه خاخاما نوشته بودن اسکندر ایرانی بوده. چرا؟ تو خود اجازه بدین یه رب شد بعد اینو ما باید قطعش بکنیم که بتونیم بذاریمش روی یوتیوب. منتها با عزتون من یه مقدار میخوام صحبت شما رو کوتاه کنم چون من یه مطلبی دارم که بی ربط نیست با این صحبت امشب شما. اگه اجازه بدید من عرض کنم خدمتتون. نه حالا یه جور جاش میدیم دیگه. حالا به هر حال یه مقدار از صحبت‌های شما رو من مجبور هستم کات کنم یا حالا مال خودم اگه بی ربط بود مال من نمیذارم این قسمتو. فکر میکنم ربط داشته باشه. اجازه بدید ببینید من یه مطلبی دارم که اینو اجازه بدید من الان روی اسکرینم هست اینو بزرگش بکنم که بیننده هامونم ببینن. یه که در روز 25 شنبه 29 سپتامبر عرضم به حضور شما در تلویزیون ایتو هنگام گفتگو با امیدوار خانم هما احسان گفت چندی پیش صاحب یک چلو کبابی در لس آنجلس چلو کبابی را به خاطر ملاقات با نماینده رفسنجانی قرق کرده بود و نگهبان مسلحی را هم آنجا گمارده بود. شخصی با یک بنز طلایی رنگ شماره نیویورک رسید و با من وارد گفتگو شد. ایشان از من خواستند هر چه میخواهم بگویم فقط به خاطر اینکه برای حکومت بعدی آقای رفسنجانی مورد نیاز است از ایشان سخن بدی به زبان نیاورم. ایشان چک سفیدی را جلوی من گذاشتند و مبلغ چک را به عهده من گذاشتند که هر چقدر میخواهم بنویسم که من نپذیرفتم. حالا این گزارش منو به گفتن یه چند بیت شعر داشت دکتر زن. ببینید اینا صحبتایی است که خانم هما احسان کرده، یه کلمش این بر اونور نیست. بله حالا ببینید در رابطه با این من داشتم فکر میکردم که خب این خانم هما احسان برای چی میان بهش پیشنهاد میکنن که چک سفید جلوش میذارن؟ برای اینکه سخنگوی تلویزیونیه، برای اینکه خیلیا میشنونش. خب ما از این امثال این خانم هما احسان خیلی داریم، الان خیلی هاشون رو میشناسی. یکیش همین آقاست که الان داری راجع بهش صحبت میکنی. متوجه هستی؟ باور کنید من فقط به همین فکر میکردم که این آقایی که با بنز اومده پلو اینام رفته، همین پیشنهادم کرده، چرا اینا نمیان بگن که ما نگرفتیم؟ اگه نگرفتی بگو نگرفتم. من که فکر میکنم گرفتم. اجازه بدید من این چند خط شعر رو بخونم و بعد در خدمت شما هستم. اسم شعر هست سخنور. این سخن بس کن سخنور، بیش از این افشا مکن. حاکمان روسیه را بیشتر رسوا مکن. بس کن ای مرشد که بالای سیاهی رنگ نیست. آتشم خاموش کن، نقالی بیجا مکن. حال وقت گفتگو از حافظ و شاهنامه نیست. بهر آتش آب باید، صحبت از گلها مکن. باز کن با ما که چربی سیبیلت از کجاست. ما که میدانیم، مردی کن بیا پروا مکن. راز رفسنجان که همکارت هما با ما بگفت، بر تو هم بگذشته ای مرشد بیا حاشا مکن. جای رفسنجان ز قم و اصفهان با ما مگو، در شب پیکار گفتاری به جز فردا مکن. درود بر شما. بفرمایید، برنامه در خدمت شماست.